قدم بعدی در اکتشافات فضایی در چندین دهه بعدی نیست، بلکه همین الان در حال وقوعه. و مقصد ما کجاست؟ دنیای مرموز و متروکه همسایه خودمون، مریخ. تصور کنید که زندگی خودتون رو در این نقطه قرمز در فاصله 265 میلیون کیلومتری از زمین رو از صفر شروع کنید. اگه ما بر روی مریخ یک شهر بسازیم چه اتفاقاتی میفته؟ آیا مجبوریم که زیر زمین زندگی کنیم؟ و شما با چند نفر قرار زندگی کنید؟ اقتصاد مریخ چگونه خواهد بود؟ امروز در کانال اطلس به مریخ سفر میکنیم و میفهمیم چی میشه اگه ما یک شهر روی مریخ بسازیم. از سال 1975 تنها چیزی که زمین درباره زندگی در مریخ انجام داده فرستادن ربات‌ها و ماهواره هاست. حالا ایلان ماسک و شرکتش به دنبال تغییر این داستان هستن و هدفشون چیه؟ ایجاد شهری با دولت، تجارت و فرهنگ در مریخ. این طرح شامل 1000 سفینه فضایی و از نیروهای خبره نترس تشکیل شده. چالش‌های اونها زنده موندن در گرانش کمتر، وجود افراد و نیروهای کمتر و منابع محدودتر نسبت به زمینه. زندگی در مریخ ممکنه نحوه سازگاری ما نسبت به منابع زیاد روی زمین تغییر بده. اما با توجه به مراحل اولیه برنامه‌ریزی و کم بودن منابع، آیا ما میتونیم یک حیات پایدار رو روی مریخ بسازیم؟ هر شهر بزرگی از یک نقطه کوچیک شروع میشه. چه در مورد شهرهای ماهیگیری هنگ کنگ صحبت کنیم یا یک روستای کلبه‌ای به نام روم. بنابراین اگه میخواید این مستعمره مریخی رو به یک شهر پر رونق تبدیل کنید، به تعداد انگشت شماری از مردم نیاز دارید. طبق گفته مؤسسه ملی پلی تکنیک برودو، برای شروع این سفر به حداقل 110 مهاجر نیاز دارید. این طرح با 2 سفینه فضایی که هر کدوم 100 نفر رو حمل میکنن آغاز میشه. با این تعداد کم کاوشگر، شهر ما به اندازه کافی جمعیت پیدا میکنه که بدون اینکه منابعتون به خطر بیفته، میتونید زیستگاه‌ها و ایستگاه‌های تحقیقاتی بیشتری راه بندازید. البته اگه در این مرحله غذای شما تموم شد، این به معنی پایان این سفره. بزرگترین چالشی که این شهر با اون روبرو هست به پایداری رسیدنه. یعنی ما نمیخوایم دائما از زمین به مریخ محموله بفرستیم، چون که هم هزینه‌اش زیاده و هم 2 سال یک بار انجام میشه. توجه کنید با توجه به مدار تخم مرغی شکل مریخ 687 روز زمینی طول میکشه تا 1 سال مریخی ساخته بشه. موشک‌های آذوقه ما تنها زمانی فرستاده میشن که زمین و مریخ همتراز بشن، که هر 2 سال یک بار هم اتفاق میفته تا زمان سفر بین 2 سیاره کاهش پیدا کنه. پس از این سفر تقریباً 8 ماهه هنوز احتمال از دست دادن تموم اون ذخایر با یک فرود اشتباه موشک وجود داره. از اونجایی که گرانش در مریخ تنها 3/8 گرانش روی زمینه، فرود بی خطر روی سطح مریخ یک کار دشواره. همچنین ما باید مقدار خطرناک گرد و غباری که در هوا به پرواز در میان رو در نظر بگیریم. گرد و غبار روی ماه به اندازه کافی بد بود و به چشمان خدمه رفت و به سیستم‌های فضاپیمایی آسیب زد. ما باید همیشه از گذشته درس بگیریم وگرنه محکوم به شکستیم. بلند شدن گرد و غبار در مریخ مرگبارتره، چون که هر دونه اون به شدت اکسیده شده و دارای بار الکتریکیه. حالا بیاید تصور کنید ما به سلامت به مریخ رسیدیم. حالا چه ماده غذایی برای خوردن داریم؟ خاک‌های کلردار مریخی سمی هستند و اگه اونها رو همراه با غذا بخورید ممکنه به غده تیروئید خودتون آسیب بزنید. پس این به این معنیه که کشاورزی روی سطح این سیاره ممکن نیست. البته منظورم کشاورزی در فضای بازه. قبل از اینکه نگران غذا خوردن باشید، باید از خودتون در برابر شرایط سخت مریخ محافظت کنید. اتمسفر مریخ از 95% دی اکسید کربن ساخته شده که بسیار سمیه. همچنین تابش‌های شدید رادیواکتیوی رو روی سطح مریخ فراموش نکنید. با قرار گرفتن در معرض تشعشعات و عدم وجود هوای قابل تنفس، شما بدون یک محیط کنترل شده زنده نمیمونید. خوشبختانه با کمک سنگ‌های زیر پای خودمون میتونیم از خودمون محافظت کنیم. فقط 5 متر از مواد سطحی مریخ که سینگلیت نام داره همون مقدار محافظت رو از تابش فراهم میکنه که جو زمین از ما روی زمین محافظت میکنه. این ماده که برای ایجاد دیوارها استفاده میشه، با استفاده از ربات‌ها و پرینترهای
سه‌بعدی به سیمان تبدیل میشه. این ماده یک پوسته محافظ برای ما خواهد بود. اما امکاناتی که زیر این پوسته برای ما هست چیا هستن؟ امکانات علمی گنبدی شکل، فضاهای نشیمن و تمام امکانات رفاهی منزلی که روی زمین داشتید. این گنبدها که با لوله‌هایی به هم وصل میشن برای شما در برابر طوفان‌های غبار خشمگین بیرون که ممکنه ماه‌ها طول بکشن پناهگاه خوبی حساب میشن. برخی از شرکت‌های روی زمین با هزینه کمتر از $4000 برای هر خانه‌هایی با پرینتر سه‌بعدی که در حدود 75 متر مربع هستند میسازن. همچنین زمان ساخت هر یک از این خونه‌ها تنها یک روزه. حتی با وجود این فناوری ایلان ماسک ادعا میکنه که ایجاد یک شهر فضایی مستقل ممکنه تا 10 سال طول بکشه. اما در این مدت روستای مریخی عجیب شما تبدیل به اولین شهر انسانی فراتر از زمین میشه. از اونجایی که این جهان نفت نداره و ما در حال حفاری اون نیستیم، شبکه برق مریخ رو باید از همون ابتدا برپا کنیم. ما صفحات خورشیدی رو برای برق راه اندازی میکنیم و از گازهای طبیعی مثل متان برای موتورهامون استفاده میکنیم. رد پای ما در مریخ میتونه کم کم محکم بشه و به همین شکل باقی بمونه و حتی مهم نیست که چند نفر در اونجا زندگی میکنن. اما حالا بهتر راهی برای تأمین غذای این همه افراد پیدا کنید. گرانش کم در مریخ ممکنه توده عضلانی شما رو کم کنه. برای حفظ سلامت بدن خودتون باید پروتئین بیشتری بخورید. شما برای این افراد هر روز باید معادل 110 سینه مرغ پخته شده و نزدیک 700 تا هویج سرو کنید. اگر یکی از این گنبدها دارای مزرعه سرپوشیده باشه، میتونید جوجه هایی رو که برای تغذیه شهرتون نیاز دارید پرورش بدید و شما غنی ترین کود دنیا رو خواهید داشت. اگر این کود رو در گلخانه‌تون استفاده کنید، راهی برای کوددهی محصولات خودتون در تمام سال خواهید داشت. اما چطوری میتونید این محصولات رو آبیاری کنید و اصلاً چجوری آب به دست میارید؟ دانشمندان هنوز در مورد وجود آب مایع در زیر یخ‌های مریخ بحث میکنن. اما اگه این آب وجود داشته باشه، این منبع آب شیرین میتونه برای این کلونی تشکیل شده فیلتر بشه و برای آبیاری استفاده بشه. با توجه به گرانش کمتر که آب رو به داخل زمین میکشه، برای زنده نگه داشتن گیاهان خودتون در مریخ به آب بسیار کمتری نیاز خواهید داشت، چون که زمان بیشتری آب در سطح زمین میمونه. با توجه به انتقال ذخایر که هر 2 سال یک بار انجام میشه، وجود آب در مریخ نحوه عملکرد شهر رو تغییر میده. این یک زیرساخت دولتی برای توزیع و نظارت بر آب و استخدام دانشمندان برای مدیریت نیازهای فیلتراسیون رو ایجاد میکنه. حالا این شهر دارای زیرساخت‌ها و شغل‌هایی که باید پر بشه. اما الان به این قضیه میرسیم که با چه اقتصاد و پولی دستمزد این افراد رو میدیم. چطوری باید پول غذا و نوشیدنی که خوردیم رو حساب کنیم؟ پول نقد برای سفر در فضا بسیار سنگینه و کارت‌های اعتباری به خدمات وایفای نیاز دارن که با زمین ارتباط برقرار کنن. با فاصله 14 دقیقه‌ای در ارتباط بین مریخ و زمین به چیزی نیاز دارید که به صورت منطقه‌ای باشه. خب ممکنه مجبور شید از یک ارز دیجیتال به اسم مارس کوین استفاده کنید. اما قبل از سوار شدن به سفینه فضایی باید اون رو در زمین خریداری کرده باشید. در حالی که مارس کوین فقط برای مریخی‌ها قابل دسترسیه، این پول به ایجاد دولت، افزایش تجارت و ایجاد استانداردهای زندگی کمک میکنه. با توجه به اینکه جامعه در مریخ هنوز جدیده، شاید بتونه خدمات خودش رو مبادله کنه و به جای تکیه بر سیستم نقدی، مبادله کالا به کالا رو یاد بگیره. اگر همه کارها رو درست انجام بدیم، زندگی در مریخ ممکنه الگوی تمدن‌های آینده باشه، فارغ از محدودیت‌های فرهنگ‌های ساخته شده روی زمین. بجز مریخ، سیاره دیگه‌ای هم هست که میتونیم مورد بررسی قرارش بدیم، اما زندگی در اونجا چالش‌های خاص خودش رو داره. اگه می‌خواید یکی از این سیارات جالب رو ببینید، میتونید روی ویدئویی که روی صفحه نمایشتون الان اومده کلیک کنید. اما قبل کلیک کردن، لایک این ویدیو، کامنت و سابسکرایب کردن این چنل یادتون نره.